با سلام خدمت شما دوستان عزیز. خیلی از دوستان از ما درخواست آموزش کانتل روی شیشتاری رو داشتن که امروز در خدمت شما هستم با این آموزش که حالا نمونه کامل شدهش رو من روی شیشتاری اینجا دوختم و میتونین ببینین. برای دوخت کانتل روی شیشتاری شما نیاز به 5 ردیف دارین. 1 2 3 4 و 5، یعنی 5 تا از این دوختایی که به شکل زنجیر، نخایی که به شکل زنجیره هستن برای کانتل کنار میذارین که من با نخ سفید این محدوده رو مشخص کردم که مشخص بشه که شروع کارم از کجا و تا کجا اندازه کانتل میشه. از سمت قسمت ردیف اول ببینید از اینجا من نخ رو روی کار میارم و میرم ردیف چهارم و 6 تا تار فاصله میدم. 2 4 و 6 و اینجا به این شکل این ردیف یا این نخی که به شکل زنجیره است میگیرین. 2 تا تار از اینجا که نختون رفته پایین کار، 2 تا نخ میزنین کنار و نخ سوم یا تار سوم رو با سوزن بر میدارین و از این سمت هم 2 تا تار میزنین کنار و دوباره برمیگردین ردیف چهارم و این نخ رو میگیرین. قوانین که نخ از کجا رد میشه، از زیر یا رو و نختون رو به چه شکلی بگیرین، دقیقا قوانینش مثل دوخت کانتل روی پارچه است. فقط تفاوتی که داره اینجا شما مجبور به شمردن تارها هستین. برای حرکت بعدی یکی از این ببینید یه تار بعد از این دوخت این گل همینجور میایم پایین و تا به ردیف اول برسیم و این یه دونه تار رو میگیریم به این شکل و نختون باید به این شکل قرار بگیره که رو بیاد. از این مرحله به بعد از اینکه شما یکی از گلها رو دوختین دیگه نیازی نیست از پایین بشمارین، چون از پایین که بشمارین ممکنه دچار خطای دید بشین. برای همین توصیه هم اینه از اینجا بشمارین که توی همین ردیف چهارم 2 4 6 و خطای دید کمتر خواهد بود و به این شکل این تار رو میگیرین. 2 تا تار میزنین کنار و تار سوم. باز از این به بعد برای اینکه باز خطای دیدتون کمتر بشه یه تار از اینجا فاصله میزنین، از این سمت یه دونه تار و به این شکل از بالا به پایین این نخو میگیرین و اینجا هم که مربع کامل میشه از زیر و دوباره ببینید یک نخ به سمت بیرون میگیرین و از اینجا دوباره میشمارین 2 4 6 و این نخو به این شکل میگیرین. از این سمت 2 تا تار میزنین کنار، 1 2 و تار سوم میگیرین. تار سوم به این شکل گرفته میشه. از این ورم یه دونه تار میزنین کنار و میگیرین به این شکل. اینجا مربع کامل میشه. اگه دقت بکنین ببینین اینجا ما بین گلا یه تار فاصله داده میشه و این تاری که فاصله داده شده دقیقا از قسمت پایین این تار دوخته میشه، ولی در قسمت بالا این تار رهایی که توی ردیف بعدی دوخته خواهد شد. و این کار رو ادامه میدم به این شکل. یه دونه تار ببینید این تار رو اگه نگاه بکنیم به موازات این قسمت اینجا و 6 تا تار میشمارم. 2 4 6 و به این شکل این نخو میگیرم. شما میتونید این کار رو به همین شکل ادامه بدین تا به انتها برسین که حالا من 2 3 تا گل میدوزم که برم مرحله بعدیش و مرحله بعدیش هم ببینین که به چه شکلی دوخته میشه.
2 4 6 و به این شکل 2 تا نخ کنار میزنید و به این شکل. این گل شما دقیقاً 5 تا تار رو شامل میشه و این قسمتی که وسطه دقیقاً تار سوم. 2 تا تار از این سمت 2 تا تار از این سمت کنار گذاشته میشه. خب من میرم ردیف بعدی رم بدوزم و شما از این قسمت سوزنتون روی کار میاد. ببینین یه نخ اینجا فاصله هست، به این شکل نختون از رو رد میشه و به موازات این یه دونه تار، یا میتونید تار وسط رو پیدا بکنید چون از اینجا تا اینجا 5 تا تار هست. 2 تا نخ از این سمت 2 تا تار رو و یه دونه تار رو میگیریم به این شکل و اینجا مربع، اینجا نخ از رو و اینجا که مربع کامل میشه سوزنتون از زیر رد خواهد شد. و در قسمت های بالا یعنی این دوخت این تار همیشه باید نختون از زیر رد بشه و برای راحتی کار شما میتونید نختون رو به این شکل قلاب بکنید که نختون با این حرکت ساده زیر قرار میگیره. اینجا نخ از رو، دوباره 2 تا تار از این سمت و 2 تا تار از این سمت کنار گذاشته میشه و تار وسط گرفته میشه و اینجا مربع کامل از زیر. دوباره همون حرکت ساده رو انجام میدم و این کار رو ادامه میدم تا به پایان کار نزدیک بشم. همیشه هم اگر یادتون رفت معکوس حرکت میکنه، یعنی نخی که مشترکه توی کنج ها. مثلا من این نخ رو در نظر میگیرم، ببینید این نخ توی این کنج و این کنج مشترکه. توی این کنج اولی نخ روه، توی کنج دوم برعکس میشه، زیر قرار میگیره و در کنج سوم باز رو و در کنج چهارم ببینید زیر قرار گرفته، یعنی یک در میان وضعیتش یکسان میشه. و اینجا این تار رو میگیرین و به این شکل. و در مورد پر کردنش هم دقیقا مثل پر کردن روی پارچه است و به همون شکلی که روی پارچه شما چجوری پر کردین این کانتل رو روی شیشتاری میتونین پر بکنین. حالا دوستانی که نحوه پر کردن کانتل رو روی پارچه ندیدن حتما برن ببینن و چون روش کار ما یکی خواهد بود.